سلام و درود، امیدوارم که حال دل همه شما عزیزان خوب باشه. توی این جلسه میخوایم یک موشن گرافیک جذاب و باحال با هم دیگه بسازیم و بریم که با هم دیگه داشته باشیم. فقط قبل از هر چیزی لایک و سابسکرایب کردن فراموش نشه دوستان عزیزم. توی افتر افکت میخوایم این رو بسازیم و توی ایلستریتور هم میخوایم فایلایی که نیاز داریم رو خروجی بگیریم. قبل از هر چیز فایل‌ها رو میتونید از هر جایی که دلتون میخواد دانلود کنید. من یه سری از فایل‌ها به صورت پریمیوم از پریپیک دانلودش میکنم و میتونید از خیلی از سایت‌های ایرانی که حالا واسط هستن و میتونن براتون خرید رو انجام بدن این کار رو انجام بدید. شما فایل پریمیومش معمولا بهتره و خیلی بهتر میتونید باش کار کنید و هزینه زیادی هم نداره خرید این فایل ها. برای یک موشن گرافیکاتون خیلی کاربرد داره. بهترین سایت برای اینی که بخواید موشن گرافیک بسازید همین سایت فریپیک هستش. بریم با هم دیگه استارت بزنیم و من عمدن توی این جلسه میخوام چند تا اشتباه انجام بدم و این اشتباهات رو براتون اصلاحش کنم که اگر باش برخورد کردید شما دچار اشکال جدی نشید. پس عمدن میذارم پیش بیاد که شما هم ببینید. من یک فایلی رو دارم. من اولا که اینو ضرب در بزنم، اینو نمیخوام. این فایلمه و میرم داخل نرمافزار افتر افکت. خب بذارید من یک پروژه جدید بسازم. نیو کامپوزیشن رو اگه بخوام بزنم، کامپوزیشن نیو کامپوزیشن رو که بزنم، ابعادش من میذارم 720 که زیاد سنگین نباشه. کامپ یک رو نمیخوام، میبندم مثلا کامپ یکو و یک فایل اینجوری برای من ساخته میشه. من توضیحاتم قبلا دادم ولی مجددا اگه نیاز باشه بهتون میگم. ابعادش من گذاشتم همون 720، همون تنظیمات 2997 صدم فریم پر سکندش رو میذارم و استارت فریمش که همینه نیازی نداره. فقط اند فریمش رو دیگه اینجا شما دروشنش یعنی طول ویدیوتون رو میتونید تنظیم کنید. مثلا من الان طول این ویدیو 21 ثانیه و 4 فریمه. خب این دیگه این آخری فریم حالا گفتم در جریان باشید. و اوکی دیگه الان ما بگیم 29 هم همون 30 فریم حساب میشه. میبینید 30 فریم برای ما حساب کرده. من فایلمو میارم فایل دو تا فایل دارم مختلف و قرار اینا رو وارد کنم. تو این جلسه نکات خیلی مهمی رو میخوام بهتون بگم. فایلمو میگیرم میکشم داخل نرم افزار. این که داره همین جوری میاد. خب بذار بیارمش داخل تایملاین. خب الان این که همین جوری کلی اومد، من چیکارش میتونم کنم؟ چیو میخوام تو این که عکس فقط صرفا. خب فرمتش که EPS وکتوریه، پس چی؟ خب نکته مهم، افتر افکت فرمت AI یا نرم افزار ایلستریتور رو میخونه. پس خودتون رو گول نزنید دنبال چیز دیگه نرید. باید این رو به صورت فایل وکتوری باز کنیم با نرم افزار ایلستریتور. خروجی که ازش میگیریم خروجی ایلستریتور باشه. خب پس چیکار کنیم؟ من سیو از رو میزنم، میگم توی همین جای پیش‌فرضش با فرمت AI خروجی بگیری. کانورتد هم میزنه جلوش که من ترجیح میدم برش ندارم، اتفاق خاصی هم نمیفته برش دارید. میخوام تشخیص داده بشه از قبلیه. خب مثلا بدونید این کانورتد اصلی است که الان دیگه به کارمون میاد. میگه با چه نسخه‌ای 2020 داره به بالا و به پایین. من میگم 2020 کافیه، ایلستریتور 2020. خب من این رو خروجی گرفتم اینجا الان میبینیدش. الان اگه بیارمش مدل وارد کردنش فرق میکنه. میگه به صورت کامپوزیشن بیارمش یا فوتیج رو اگر انتخاب کنیم که به صورت همون عکس یه تصویر خالی میاره برامون. کامپوزیشن رو اگر انتخاب کنیم به صورت یه کامپوزیشن میاره. آها الان درست شد. آره نه من الان میارمش داخل تایملاین، میرم داخلش. این که باز عکسه، چه اتفاقی افتاده که نمیخونه؟ بازش میکنیم هیچ چیزی مجموعه نیست، اینجا فقط اتریبیوتان. میام بیرون پاکش میکنم. من این کاربردی نداره بسم. حالا بعد مشکل رو چطوری برطرف کنیم؟ دوباره اینو میارم اینجا، وارد این قسمت میشم. بچه‌ها فایل ها اینجا جداست، درسته؟ میبینید همه چی جدا از همه، قشنگ طراحی شده. ولی افتر افکت اینجوری نمیخونش. برای افتر افکت باید ریلیزش کنید. چطوری ریلیزش کنم؟ من فایل ها رو باز میکنم، میام و همه رو انتخاب میکنم. نمیخواد دونه دونه انتخاب کنید، رو اولیه کلیک کنید کفایت میکنه. اینجا 3 خط داره اینجا. خب که میتونید ببینیدش، نگاه کنید. من اولی رو انتخاب میکنم، 3 خط داره. اینجا زده ریلیز تو لیر بیلد، ریلیز تو لیر سیکونس. بالایی که سیکونس رو میزنید یک همچین اتفاقی براتون میفته. میبینید یک همچین حالتی رو دارید میبینید. الان این رنگش و مدلش و همه چیزش تغییر کرد. همه رو با هم میگیرم میارم اینجا پرت میدم بیرون. توی این فایل خودم دیگه نباید هیچی باشه. این فایل خالیه، هیچ تأثیری نداره. پاکش میکنم، یعنی فایل خام بی خودی نباید اونجا باشه.
و نگاه میکنم اینا همش درست باشه. خب اینا که درست بود من اصول کار اینه که بیام و اسم گذاری کنم، دونه دونه اینا رو اسم بذارم که وقتی میرم توی نرم افزار مشکل نخورم. ولی حالا در کل کنترل اس رو باز میزنم که همینا رو ذخیره کنم. بچه‌ها یه داکیومنت کالر مود داریم اینجا، ببینید الان CMYK. شما موشن گرافیک رو که نمیخواید پرینت کنید، که موشن گرافیک برای استفاده داخل سیستماست، دیوایس ها CMYK رو خوب پشتیبانی نمیکنن، رنگ اشتباه نشونه شما میدن. پس مود رنگی رو میذاریم روی RGB که خودش کانورتش کنه، بعد سیو میکنیم. میبینید اینجا RGB شد، قبلش چی بود؟ قبلش CMYK بود اینجا. پس این مود حتما باید بشه RGB Red Green Blue. استاندارد رنگی RGB الان در حال حاضر استاندارد رنگیه که برای دیوایس های مختلف خاناست و هیچ مشکلی نداره و رنگ و همون چیزی که شما میبینید در نهایت مخاطبتون هم میبینه و هیچ تغییری توش ایجاد نمیشه. خب من این کار رو انجام دادم، سیوم کردم، ریلیز رو انجام دادم. این بار که سیو کردم میام افتر افکت رو باز میکنم، این بار میندازم داخلش. خب نوشته کامپوزیشن دارم، بیارمش، میگم آره بیارش، میگم داکیومنت سایز بیارش، اوکی میره داخل. چند لحظه صبر میکنم، این بار یه مقدار بیشتر طول کشید. آیا تغییری کرده؟ بیاریم اینجا وارد شیم. بله تمام این جزئیات همه اومدن، ولی باز مشکل. من عمدن میگم مشکل‌ها رو به وجود میارم. ببخشید من یکم گلم میرفته. عمدن مشکل‌ها رو به وجود میارم. ببینید الان اینا که اصلا ترانسفورم باکسش اینا هیچ کدوم مثلا اندازه خودش نیست، اندازه لایه ها، پس بازم اشتباهه. من اینو پاکش میکنم. چی کار باید کنیم که همه چیز درست بشه؟ این بار تغییر توی ایلستریتور دیگه نمیخواد، وارد میکنیم و این بار به جای داکیومنت سایز میذاریمش رو همون لیر سایز. من عمدن تغییرش دادم که فرقش رو بدونید. الان من بذارم لیر سایز متوجه میشید داستان چی شد. اون ترانسفورم باکسه من اگه دبل کلیک کنم، ببخشید اولا قبل از هر چیز اینو سایزش کنیم. ببینید با نگه داشتن شیفت، اول شیفت رو نگه اول اینو نگه میده، بعد شیفت رو میگیرید. خب بعد سایز میشه قشنگ اون چیزی که دلتون میخواد. حالا دبل کلیک میکنیم روش. حالا این بار یه تفاوتی داره، اگر روی هر کدوم از اینا بزنم ترانسفورم باکسش اندازه خودشه نه بیشتر. مثلا تراکتور فکر کنم 24 بود، آره ببینید اندازه خودشه و چیز اضافه ای نداریم اینجا. خب این از این. پس الان ما اولین فایل رو درست و صحیح وارد کردیم. کنترل اس رو میزنم، میگه کجا ذخیرش کنم برات، میگم آقا برو داخل. چرا اینجوری کرد با من؟ ولش کن آقا، فعلا ذخیرش نکردی هم نکردی، حالا بعدا ذخیرش میکنیم. میایم چیکار میکنیم؟ گزینه بعدی. من یه چیزی اونجا کم داشتم و میخوام اضافه کنم، اینه. بقیه چیزا برام الان مهم نیست در حال حاضر. حالا ببخشید من این سینه صاف میکنم. میگم این هیچ کدومو نمیخوام آقا، شماها رو نمیخوام. شما پاکشی. حالا تو بیا بزرگ شو، با نگه داشتن شیفت من تو رو بزرگت میکنم. حالا من اینو به صورت جداگانه میخوام. آیا جدا هست؟ خیر، همه با همه. پس این درد سره. همیشه فکر نکنید کارا قراره به خیر و خوشی پشت سر گذاشته بشه. بعضی موقع درد سر داره. این میام فایلشو پیدا میکنم، اول کلیک میکنید، نکنید کلیک کنید بهتون مسیر رو میگه، میام پایین و این مسیرشه. حالا خیلی در هم بر همه، همیشه قرار نیست همه چی آسون باشه براتون، نه. من کلیک میکنم، میبینی این درسته، پیداشون میکنم برای خودم. کلیک شیفت رو نگه داشتم دارم همینجوری کلیک میکنم. اینا که کجن اصلا مشخصه مال اینا رو دیگه باید چشمی پیدا کنید. خیلی ساده هم است، چیز پیچیده و عجیب غریبی نیست. مثلا من اگه روی این بالاتری کلیک کنم میبینید مشخص این نیست، پس ورش میدارم کلیکمو، میرم بالا. دوباره پیدا میکنم. آیا درسته؟ بله درست شد. الان اینا رو من همه رو دارم درست و صحیح انتخاب میکنم. خب اینو انتخاب کنم، نه این نیست. اینو انتخاب کنم، نه این نیست. حالا انتخاب من باید چی بشه؟ دیگه بقیه رو چطوری انتخاب کنم؟ من الان کنترل ایکس بزنم ببینم چیا جا مونده. این وسطی جا مونده. میرم جلو زوم میکنم.
شیفت رو نگه میدارم، روی این کلیک میکنم، روی اینم کلیک میکنم، میام عقب، کنترل منفی، کنترل ایکس رو میزنم. چیزی جا مونده؟ نه، همه چیز اوکیه. این وسطیه میخوایم باشه؟ نه من نمیخوام باشه، این وسطیه رو همینجا باشه اوکیه. من کنترل ایکس رو میزنم، میام بالا خارج از این لایه، یک لایه ایجاد میکنم و کنترل وی رو میزنم، اینجا کپی میشه و میمونش. خب الان من اینجا اینو تبدیل کردم به دوتا. حالا کنترل اس رو میزنم که سیوش کنم با فرمت AI و کانورتد رو که اینجا به صورت جداگانه دارم، سیو رو میزنم و این هم دقیقاً به همین شکل وارد نرم افزار میکنم. میگه به صورت فوتیج باشه، بر اساس لیر سیز باشه، میگم بله، ولی من نمیخواستم اینجا واردش کنم، عیبی نداره. دبل کلیک میکنم روش که باز بشه، هر دوتا رو کپی میکنم با کنترل ایکس، میرم اینجا این رو میام جایی که میخوام. بچه ها میخواستم زیر تراکتورم باشه، میخواستم زیر همه لایه هم باشه بجز ابر رو انتخاب میکنم ببینم درسته. خب میخوام روی ابره باشه، پس بالای 56 من پیستش میکنم اینجا، پس میشه 1 و 58. 1 و 58 رو با هم دیگه اینجا میتونیم بزرگ کنیم، بیاریم بذاریمش کجا؟ اینجا. اوکی، اول جاشو درست میکنیم، بعدا اونو میذارم سر جاش، اصلا نگران نباشید. من 1 و 58 رو از هم جدا کردم. الان 58 رو میگیرم میذارم اینجا. به همین سادگی این کار تموم شد. میتونید حتی جابجاش کنید، میگیم بالاتر از بقیه باشه بیا بالاتر، میخواید بیاد روی همه، ولی نه، چون اینجا گندمای ما هستن میاد مزاحمت ایجاد میکنه. همین جایی که هست الان جاش اوکیه، فقط مثلا بیاریمش یکم وسط‌تر، این هودا که یه شکل زیباتری داشته باشه. یه مقدار میتونیم کوچیکش کنیم. وقتی کوچیکش میکنید بچه‌ها به هم ریختگی رو دارید، باید درستش کنید. این رو من بعد از اینی که انتخابش کردم 58 رو میگیرم، میتونم زوم کنم. خب من اچ رو نگه میدارم، بذارید بچه‌ها اچ رو نگه میدارم بتونم ناوبری کنم توی صفحه. خب الان اینجا همه چیز سر جای خودش قرار گرفته و خیلی عالیه. این فایل ها رو ما الان داریم میتونید همش رو تبدیل کنید توی نرم افزار ایلستریتور به وکتور و به صورت وکتور استفاده کنید ازش، ولی من اصلا این توصیه نمی کنم بهتون، چون به شدت سنگین میشه فایل ها و اینجا دیگه شما بدجوری به مشکل میخورید و اینجوری فایده نداره. ما اینو توی یک آموزشی که ساده تر فایلاش بهتون یاد میدیم که چطوری فایلی که از ایلستریتور رو میاریم اینجا بتونیم حتی ادیتش کنیم، حتی تغییر بدیم پوینتاشو. پس همین الان این ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید. توی ویدیوی بعدی میریم سراغ کار کردن با فایل ها، انیمیت کردن و کلی جزئیات باحال که بهتون آموزش بدیم. تا درود دیگر، بدرود دوستان جان.